دکتر مهرانا رزمارا، تهیه کننده و گوینده رادیو، کوتاه در خدمتتون باشیم. تشویق بفرمایید، خواهش میکنم. سردار خانم رزمارای نازنین بله یک توضیح ویژه‌ای دارن، یک آفر بسیار ویژه که خودشون لطفاً عشق را وارد کلام کنیم تا به هر عاشقی سلام کنیم، تا به هر چهره‌ای که خندان بود ما به آن چهره احترام کنیم. ادای احترام می‌کنم محضر گرانقدر یکایک شما بزرگواران عرصه کسب و کار و کارآفرینی. ادای احترام ویژه به رفیق و دوست و نازنین خانم غافلی گرامی که از دوستان قدیمی و ارزشمند من هستن. امروز بارها و بارها بهش افتخار کردم و واقعا میبالم به زنانی همچون بانو جواهر غافلی که جواهری بر دامن ایران زمین هستن. پیش از هر کلامی تشویق شایسته به افتخارشون. خدمت شما عزیزانم عرض کنم که خیلی غیر منتظره خانم غافلی محبت داشتن و به من اعلام کردن که فرصت کوتاهی ما فعالیت‌هامون رو حضور شما معرفی بکنیم، با توجه به اینکه همطور که بعضی از عزیزان در کلامشون بود، هنر نر هنر ارتباطاته، هنر نر هنر کلام تو عطای معجزه‌گر توست. عزیزانی که در عرصه کسب و کار علاقه‌مندن که فن بیان، قدرت مذاکره و مهارت‌های ارتباطی قوی‌تر و شاخص‌تری داشته باشن، من اجازه میخوام از خانم غافلی عزیز که برای کلامم هم کوتاه شده باشه ازتون بخوام که این شماره رو با موبایلتون شماره گیری بفرمایید. یک کد USSD رو اعلام میکنم. عزیزانی که مایلن که از امتیازات، آفرها و تخفیفات ویژه‌ای که حتما از طریق خانم غافلی خدمتتون اعلام خواهد شد استفاده کنن، میتونن شماره گیری بفرمایند. ضمن اینکه در حوزه تبلیغات تجاری هم استودیوهای تخصصی صدا و تصویر در اختیار ماست که بتونیم انجام وظیفه کنیم. 3-66-55 1095 مربع. یک بار تکرار میکنم. 3-66-55 1095 مربع. تماس رو بزنید. انشاءالله لینک اطلاعات مجموعه ما در اختیارتون خواهد بود و بسیار بسیار مفتخرم از حضور در محفل شما امروز به این لحظه، ضمن سپاس از بزرگوارانی که روی این صحنه هستند و یکایک باعث افتخار. خدا نگهدار. خیلی ممنونم. متشکرم از شما.